غیرتم هم اجازه نمیده زنی که به عقد من در اومده تو خونه یکی دیگه باشه. تو خوب یادته دیگه، تو تصادف کرده بودی دیگه. اونا قبلش کتکم زدن. من واقعا دوست دارم. من خیلی سعی کردم از روی دشمنی حالشو بگیرم، ولی نمیدونم چی شد که یه دفعه حالمون با هم خوب شد. دوباره منو ببینه، دوباره ببینه من زندم، سرحال میشه. میدونم. لطفاً حتی اگه ازدواجش غلطه بذار زنده بمونه. اگه همه اون کارایی که بهشون فکر کردی جمال، اونا فقط و فقط باعث بدنامی هوری میشن، نه افتخارش. اون نمیتونه افتخار یکی دیگه باشه. افتخار منه. اصغر؟ جمال؟ چی؟ سعی کن درک کنی عزیزم. دارم سعیمو میکنم دیگه. تو رو خدا بابا، از یه طرف خانواده‌ام بهم گوش نمیدن، از اون ورم تو داری مخمو میخوری. خب میخوای من چیکار کنم؟ چی؟ به خاطر همچین موضوعی میخوای ولم کنی؟ تو که مادر جانو میشناسی. فیروزه آروم باش، آروم باش لطفاً. باشه ببین چی میگم. به محض اینکه حال مادر جان بهتر بشه فوراً میام. باشه عزیزم؟ خب؟ بعدشم ببین، من واقعاً دوستت دارم. جمال جان، ما نمیدونستیم چی کار کنیم. راه دیگه ای نداشتیم جز این که زیرش بزنیم. پس یعنی خانواده‌اش حرفاشو باور نکردن، برای همینه به یکی دیگه دادنش. اون موقع فقط به فکر جونمون بودیم. به زنده داشت چی باید میگفتیم؟ میتونستید امانتم رو بفرستید روستامون. جمال جان، وقتی معلوم نبود تا زنده یا مرده چطوری میفرستادیمش روستا؟ دارن درست میگن جمال. اگه اینا عقب نمیکشیدن ممکن بود براشون دردسر درست میشد. جمال، مادرت پشت خطه. مامان سلام. مادر جمال بود؟ بله، بیچاره هر روز زنگ میزنه حال جمال رو میپرسه. تا جمال اومد فوراً بهش پیام دادم.
خیلی کار خوبی کردی. برام دعا کن مامان. مادر جان یه صندوقچه داشت که همیشه بهش قفل میزد. هر دفعه که اون صندوقچه رو میدیدم دلم میخواست برم و بازش کنم. وقتی مادر جان بهم میگفت نزدیکش نشو بیشتر کنجکاو میشدم. انقدر فضولی کردم که آخر سر مادر جان اون صندوقچه رو از جلوی چشمای من برداشت. آرزوی باز کردنش برام شد حسرت. عشقم برای من مثل اون صندوقچه است. خیلی دوست دارم داخلش رو ببینم. هر آدمی توی دلش یه حسرتایی داره. نمیخوام حسرت اون صندوقچه و اون عشق تا ابد رو دلم بمونه و از دنیا برم. اسم این صندوقچه چیه؟ فیروزه. درست مثل اسمش یه دختر زیباست و مغرور. تو هم همینی. برای همینم کلی با هم دعوا کردیم. من خیلی سعی کردم از روی دشمنی حالشو بگیرم، ولی نمیدونم چی شد که یه دفعه حالمون با هم خوب شد. منم بدون اینکه بفهمم قفلی که سنت ها به پام زده بودن و شکستم. چی فکر کردی جمال؟ همه این حرفا رو برای این بهت زدم که میترسم باهات بیام؟ نه جمال، به خاطر عشقی که به حوری داری، به خاطر اون عشق حتی به فکر جونت هم نباش. ولی همه اون کارایی که بهشون فکر کردی جمال، اونا فقط و فقط باعث بدنامی حوری میشن، نه افتخارش. اون نمیتونه افتخار یکی دیگه باشه. افتخار منه. سعی کن بفهمی اینجا روستاتون نیست جمال، که بخوای یه سری مردم سنگدل رو با حرفای قشنگ نرم کنی. الان موضوع عشق توه جمال. هرچی بیشتر برای برد سعی کنی. خانوادش خبر نداشتن، ولی حوری که میدونسته عقد کرده. بعد چطوری راضی شده دوباره عقد کنه؟ من هم دارم به همین فکر میکنم. تو مذهب اینا که زن یه بار عقد میکنه چطور میتونه دوباره عقد کنه؟ این تو هیچ مذهبی قبول نیست. ماها که مردمونم بیچاره ها نمیتونن دوباره زن بگیرن. قشنگ فکر کن. نکنه طلاقش دادی. مگه دیوونه شدی فائزه؟ چطوری تو یه روز هم عقد کرده هم طلاق داده؟ از کجا معلوم مجبورش نکردن؟ بعدم ما نمیدونیم که این تصادف کرده یا عمدن زدنش. جمال، تو خوب یادته دیگه.
تو تصادف کرده بودی دیگه. اونا قبلش خیلی کتکم زدن. کتک؟ پلیسا رو میگم. پلیسا خیلی کتکم زدن. پس همون. من به همچین عشقی لعنت میفرستم. داری به چی فکر میکنی جمال؟ به این فکر میکنه که دختره چطوری انقدر اذیتش کرده. نه فائزه، هوری کاری بهش نداشته. اون بیچاره خودش بعد تصادف چقدر دنبالش میگشته. معنیش اینه که دختره رو مجبورش کردن. با وجود عقد دوباره به زور عقدش کردن. نظرت چیه؟ نباید این دوتا رو به هم برسونی. حتی فکرشم نکن. وگرنه انقدر میزننتون که اسمی هم ازتون نمونه. فهمیدی؟ منو ببخش. شرمنده، به خاطر من خیلی بهت ظلم شد. خب به تو هم خیلی ظلم شدی. با این که دختری جلوی اونا وایسادی، ولی من مرد هیچی. تازه از بچگی بهم میگفتن چه شجاعی. همه شجاعت منو تحسین میکردن. من، خانواده‌ام، فامیلا، همه کسایی که میشناسم. این که به خاطر یکی چیا سر اون یکی اومد. اگه بخوایم دنبالش بریم منم خیلی باید احساس گناه داشته باشم شهمیر. واسه همین بهتره این حرفا رو الان بذاریم کنار. جای اینکه غلطامونو بشماریم با شرایطی که الان هست کنار بیاییم با هم دیگه. ولی بازم هوری، من که گفتم بهت خودتو مقصر ندون اصلا. این چیزا پیش میاد. اونایی که همو میخوان به هم نمیرسن، اونایی هم که هم دیگر رو نمیخوان باید با هم بسازن. گل، شاخه، تیغ، همشون کنار هم قشنگه. خب حالا دیگه دوستی؟ بشین جمال. بهت نگفته بودم که بیایم اینجا؟ حالا بگیر بشین. باید باهات حرف بزنم. بشین. بگو. میدونی جمال،
سال پیش یکی دقیقاً عین تو اینجا رو همین نیمکت دستم رو ول کرد و رفت که دست یکی دیگر رو بگیره. داستان تو که خیلی قشنگه. توش کسی دل کسی رو نشکنده، کسی دست کسی رو ول نکرده، کسی وسط رو جدا نشده و اون یکی رو تنها نذاشته. هرچی که شده شرایط پیش آوردتش. خیانت دیدن و ترک شدن خیلی سخت جمال. خدا رو شکر هنوز باهاش روبرو نشدی. از کتک پلیس و زخمای تصادف خیلی بدتر و دردناکتره. اونقدر وحشتناکه که نمیذاره زندگی کنی نه بمیری. ولی تو برای زندگی کردن خاطرات خیلی خوبی داری. بعدش هم جمال، به جای فراموش کردن عشق، به جای بدنام کردنش، به جای نابود کردن عمدی زندگی، بهتر آدم در مورد سرنوشت صبر داشته باشه. بعدش هم توی دین تو جایگاه آدمایی که صبر میکنن خیلی بالاست دیگه. جمال، امکان داره تو هم نسبت به عشقت صبور باشی. تو نمیخوای با من بیای؟ نیا، ولی من عقب نمیکشم. تو چی فکر کردی جمال؟ همه این حرفا رو برای این بهت زدم که میترسم باهات بیام؟ نه جمال، به خاطر عشقی که به هوری داری، به خاطر اون عشق حتی به فکر جونت هم نباش. ولی همه اون کارایی که بهشون فکر کردی جمال، اونا فقط و فقط باعث بدنامی هوری میشن، نه افتخارش. اون نمیتونه افتخار یکی دیگه باشه، افتخار منه. سعی کن بفهمی اینجا روستاتون نیست جمال، که بخوای یه سری مردم سنگدل رو با حرفای قشنگ نرم کنی. الان موضوع عشق توی جمال. هرچی بیشتر برای برد سعی کنی، عقب‌تر میفتی. مریم، قضیه برد و باخت نیست، قضیه غیرته. غیرتم هم اجازه نمیده زنی که به عقد من در اومده تو خونه یکی دیگه باشه. این حرفا رو نزن جمال، خواهشن نگو. تو تنهایی نمیتونی با اینا در بیفتی جمال. اون آدم معاون بهداشت ما بود. من خیلی خوب میدونم چه آدم خطرناکی و چه بلاها که میتونه سرت بیاره. اینو خودت هم خیلی خوب میدونی جمال. خواهش میکنم هوری رو فراموش کن. جمال ببین من چی میگم. به چی فکر میکنی؟ همینایی که اتفاق افتادن. خیلی اذیت شده نه؟ ولی وقتی بهش درباره تو و رابطمون بگم، اون وقت ممکنه درک کنه. البته امیدوارم همین بشه. خودم راضیش میکنم. یکم طول میکشه،
ولی مطمئنم قبول میکنه. اما تو چی کار میکنی؟ من همینجا میمونم پیش مادر جان، مامان، زن داداش ربیعه، داداش قیصر و غلام رسول. همش تقصیر منه. اگه به این ازدواج راضی نمی شدم تو هم مجبور نبودی اینجا بمونی. منظورم اینه که ببین شاهمیر، تو بازم همون حرفا رو شروع کردی که بهت که گفتم من خوبم. تو خیلی عوض شدی، خیلی هم خوبی. اگه از اول میدونستم که اینقدر دختر بسازی هستی هیچ وقت نمیذاشتم اذیت بشی. منو ببخش. یا هی از هم عذرخواهی کن یا با هم دوست باش. ولی بازم بذار یه بار دیگه ازت عذرخواهی کنم هوری، چون هر اتفاقی داره میفته مسئولیتش فقط با منه. همه چی تقصیر منه. نه شاهمیر، تو هیچ تقصیری نداری. شرایط طوری بود که مجبور شدی تا اینجا پیش بیای با هم. به هر حال هوری، تو لیاقت عشق و محبت رو داری. شاهمیر، اگه منظورت از عشق و محبت وجود یه مرده، برای من اون عشق از بابام شروع میشه، به بابام ختم میشه. درستنش کن. مادر جان تنگه، فکر کنم بهش نمیخوره. چطور نمیخوره؟ من برای باباش، بابا بزرگش، بابای بابا بزرگش با دست خودم دوختم. من تو اندازه گیری استادم. آره مادر جان درست میگی. شما همیشه مگس رو روی هوا میزنی. مگه میشه اندازه گیریتون اشتباه باشه؟ سر تو اشتباه کردم. تا ما رو میدیدی سر به زیر میشدی، اما حالا جیغ و ولنگت رو هواست. یعنی چی مادر جان؟ تو خونه خودم نمیتونم شوخی کنم و بخندم؟ ناراحت نشو، داشتم شوخی میکردم. به خاطر نیش باز توئه که این خونه رونق داره. هوری بیا اینجا، بیا ببین چه لباس خوشگلی برای بچم دوختم. ببین چطوره؟ خیلی خوبه مادر جان. اگه زنده بودم برای بچه‌های تو هم میدوزم. بیا هوری دخترم، کجا میری؟ بشین پیش ما. مامان، باید با داداش قیصر حرف بزنم. با قیصر؟ بله، شما بشینید، من یکم دیگه میام. بفرمایید داخل. داداش قیصر، میخوام قرضمو پس بگیرم. قرض؟ بله، همون طبق رسم ازدواج قول داده بودی
همه ی خواسته هامو قبول کنی. یادت که نرفتی. لطفاً به شاهمیر اجازه بدید از اینجا بره دیگه. که تو از نبودنش سوء استفاده کنی و بری خونه پدره. داره؟ من همچین چیزی نگفتم. پس برای چی میخوای بره؟ چون اینجا موندنش به درسش لطمه میزنه. واسه همینم خیلی ناراحته. خوشحال کردنش کار توه. ما تصمیممونو گرفتیم. فقط موقع امتحاناتشه که اجازه داره بره. اگه فقط به خاطر من میخوای اینجا زندانیش کنی و نگهش داری، به خدا ظلمه. یکم به شغلش فکر کن. آخه چی کار کنه؟ اونایی به کار فکر میکنن که بعد از درسشون میخوان کارمند بشن. شاهمیر الانش هم یه بیزینس حاضر آماده داره. قیصر داره درست میگه. اون 4 کلاس درس خونده و همچین شرکت بزرگی رو میچرخونه. پس شاهمیرم میتونه. ولی مادر جان این درسته که به خاطر محبتش همچین قیمت زیادی رو ازش بخوایم که همه علایقش رو بذاره کنار؟ قیمتی ترین چیز برای ما آبروی خانواده است. شاهمیر باید اینو درک کنه. نمیدونی به خاطر همین درک چقدر به خودش ضرر زده تا حالا. سعی کن منظور هوری رو بفهمی. وقتی شاهمیر برای ما، برای خوشحالی ما از خود گذشتگی کرده، برای چی الان باید بزنیمش زمین آخه؟ وقتی هوری هیچ مشکلی با رفتنش نداره، دیگه ما چرا باید بخوایم دخالت کنیم؟ خیلی خوب. حالا اول شما اون ماه عسلتون رو برین. ببین عزیزم، حتما باید چند روزی رو با هم باشین. دختر عزیزم، اینطوری رابطه بین زن و شوهر قوی تر میشه. مادر جان الان از همه چی مهمتر درس شاهمیره. بعدش هم رابطه ما الانش هم خیلی قویه. نیازی نیست که با هم دیگه بخوایم بریم سفر. ولی بازم بلافاصله بعد از ازدواج خوب نیست که زن و شوهر انقدر از هم دور باشن. مادر جون اجازه بدین شاهمیر از اینجا بره. نیوشا چیه؟ کر کو اینجا کنار رو به رو تو نگاه کن. قبول دارم جمال، در حقت ظلم شده. ولی الان اگه بخوای هوری رو ببینی از قبلا برای دوتاتون بدتر میشه. هیچی برام مهم نیست. فقط هوری برام مهمه.
ببخشید. منم واسه همین میگم جمال. اون با بدبختی خودشو جمع و جور کرده. میخوای دوباره ببینیش و اذیتش کنی؟ نیوشا باور کن، من همه چیو درست میکنم. دوباره منو ببینه، دوباره ببینه من زندم، سرحال میشه. میدونم. منم همینو نمیخوام. معنی سرحال شدن رو میدونی؟ مرگ پدر و مادرش، مرگ ازدواجش. اون الان با یکی دیگه وصلت کرده. منم خیلی وقت دارم سعی میکنم همینا رو به جمال بفهمونم. چرا اینو نمیفهمیدون؟ با من عقد کرده. اون زن منه. اونی که الان باهاشه یه ازدواج الکیه. این حرفای تو دیگه هیچ فایده ای نداره. تازه الانم شماره‌شو عوض کرده. منم نه شماره جدیدشو دارم نه آدرسشو. لطفاً حتی اگه ازدواجش غلطه بذار زنده بمونه. از این به بعدم دیگه اصلاً پیش من نیا جمال، باشه؟ نیوشا اگه از این قسمت خوشتون اومد برای دوستاتون هم بفرستید.